I'm going to read a poem by Feridun Moshiri. It's in Farsi, but you can follow along with the English translation. It's titled The Story of Rain. افسانه باران. شب تا سحر من بودم و لالای باران، اما نمیدانم چرا خوابم نمی برد، غوغایی پندارم نمی مرد. غمگین و دل سرد، روحم همه رنج، جانم همه درد. آهنگ باران دیو اندوه مرا بیدار می کرد. چشمان تبدارم نمی خفت، افسانه گوی ناودان افسانه می گفت. The gutter tale teller was telling a tale. آزاد و وحشی باد شبگرد، از بوی میخک‌های باران خورده سرمست. سر میکشید از بام و از در، گاهی صدای بوسه‌اش می آمد از باغ، گاهی شراب خندش در کوچه میریخت. گه پای میکوبید روی دامن کوه، گه دست میافشاند روی سینه دشت. آسوده میرقصید و میخندید و میگشت. شب تا سحر من بودم و لالای باران، افسانه گوی ناودان افسانه می گفت. پا روی دل بگذار و نگذار، بگذار و بگذر. 30 سال از عمرت گذشته است، زنگار غم بر روی رخسارت نشسته است. خار ندامت در دل تنگت شکسته است. خود را چنین آسان چرا کردی فراموش؟ Why so careless have you forgotten yourself? تنهای تنها، خاموش خاموش. دیگر نمی نالی بدان شیرین زبانی، دیگر نمی گویی هدایت مهربانی، دیگر نمی خوانی سرودی جاودانی. دست زمان نای تو بسته است، روح تو خسته است.
کارت گسسته است. End of part 1.